اگر بعد غذا دچار نفخ و دلدرد میشی یا همیشه شکمت سنگینه و پر از گازه، این ویدئو میتونه کمکت کنه. امروز قراره یه نسخه ساده و کاملا طبیعی از دلت بسنتی و مکتب حکیم صابر ملتانی یا علم مفرد اعضای پاکستان بهت معرفی کنم که با چند تا گیاه دم دستی بتونی نفخ رو درمان کنی. سلام خدمت شما دوستان و همراهان گرامی کانال طبیعت درمانگر. من حسینی فر هستم، متخصص طب مفرد اعضای پاکستان و طب سنتی ایران. قبل از اینکه درمان بیماری‌های مثل نفخ معده و روده رو براتون بگم، بهتر علت به وجود اومدن نفخ رو از دیدگاه طب سنتی بدونیم. از دیدگاه طب سنتی علت نفخ معده ناشی از ضعف هاضمه هست. در واقع معده ضعیفه و نمیتونه غذا رو به خوبی هضم بکنه و همچنین سردی معده که خوردن غذاهای سرد یا زندگی در محیط مرطوب و سرد موجب درد معده و نفخ میشه. رطوبت زیاد در معده و روده هم ایجاد نفخ میکنه، مثل تجمع بلغم در معده و غذاهایی که نفاخ هستن مانند حبوبات و گل کلم یا نوشابه و غذای سرخ شده هم موجب نفخ میشن. در واقع عوامل مختلفی در به وجود اومدن نفخ دخیل هستن. خوردن غذاهای سنگین و بعد بلافاصله بعد از اون خوردن میوه هم موجب نفخ میشه. یا تون خوردن غذا، خوب نجویدن غذا میتونه عوامل مختلفی وجود داشته باشه که باعث نفخ بشن. اما از دیدگاه طب مفرد اعضا دلیل به وجود اومدن نفخ رو چی مطرح میکنه؟ از نظر این سه عضو اصلی که اعصاب، غدد و عضلات هستند در واقع دچار عدم تعادل میشن. نفخی که ایجاد میشه علامت ضعف در اعصاب معده و روده هست. وقتی اعصاب نتونه فرمان درست برای حرکت روده بده، در واقع گاز تولید میشه و در روده حبس میشه. اگه همراه با یبوست باشه، معمولا ضعف عصب و غدد مطرح میشه. در واقع اعصاب اگر سرد و خشک بشه منجر به کندی حرکات و ایجاد گاز میشه. اگه غدد سرد و مرطوب بشه هضم ضعیف میشه و تولید مواد خام در روده دچار مشکل میشه. در واقع عدم فرماندهی صحیح مغز به معده و روده هست. اگر بخوایم درمان از نگاه مفرد اعضا رو داشته باشیم، در واقع باید تقویت اعصاب اتفاق بیفته که استفاده از داروهای گرم و خشکی عصب هستند، مانند سنبلوتیب، استخواددوست و دارچین. اگه بخوایم تقویت هضم داشته باشیم، ترکیباتی مانند عسل و زنجبیل و آویشن رو باید استفاده بکنیم و برای تخلیه مواد زائد در صورت اینکه وجود یبوست باشه استفاده از ملینای مناسب و مثلا برگ سنا یا با مزاجشناسی دقیق توسط متخصص این طب. حموم نیمه گرم برای شکم، روغن مالی با روغن بابونه و سیادونه هم در ناحیه ناف میتونه کمک کننده باشه. همچنین تنظیم تغذیه و خواب هم دخیل هستن. در کنار خوردن یه سری از غذاها که نفخ اتفاق میفته، یه سری عوامل هم وجود دارن که تشدید میکنن، مثل استرس. استرس یکی از عواملیه که باعث نفخ میشه. در حین غذا خوردن اگه آداب غذا خوردن رعایت نشه، مثل صحبت کردن که هوا وارد بدن میشه، این هم موجب نفخ میشه. خوردن آدامس یا جویدن آدامس بعد از غذا هم موجب نفخ میشه. همچنین مصرف قندهای مصنوعی مثل شکر و همچنین استفاده از نوشابه ها مثل انواع نوشابه های گازدار هم موجب نفخ میشن. اما علائمی که نفخ ایجاد میکنه، ابتدا درد معده، میتونیم از دلپیچه نام ببریم و همچنین درد در ناحیه کتف، بین دو استخوان کتف هم ما در واقع ناحیه وسط پشتی همین درد رو داریم. گاهی اوقات نفخ معده به حدی زیاد میشه که اگر به سمت قلب بره ما باعث تپش قلب میشه و اگر سمت ریه بره این نفخ موجب تنگی نفس میشه که عموما با ناراحتی‌های قلبی اشتباه گرفته میشه که اگر سبک غذایی اصلاح بشه و رعایت بشه این نفخ کم بشه، این علائم هم از بین میره. باید یاد بگیریم ما بین غذا آب استفاده نکنیم. آب رو باید نیم ساعت 20 دقیقه قبل از غذا و یا 2 ساعت و نیم بعد غذا استفاده بکنیم که تداخلی در هضم ایجاد نشه. مرحله بعدی که وجود داره و باعث نفخ میشه یبوسته.
یبوست چون باکتریا بیش از اندازه در روده رشد میکنن و تکثیر میشن موجب نفخ میشن، چون مواد روده فکر میکنه این مواد سالمی هستن و دوباره بازجذب انجام میده و یبوست اتفاق میفته و محیط مناسبی میشه برای رشد باکتریای مضر. همچنین خوردن غذاهای نشاسته‌ای مثل ماکارونی، برنج سفید و غذاهایی که منجمد شده هستند اینا هم موجب نفخ میشن. اما راهکار درمانی که میتونیم تو خونه ازش استفاده بکنیم چه چیزایی هستن؟ خب دوستان، اگه تا اینجا ویدیو براتون مفید بود و نکات کاربردی خوبی رو براتون داشت، خوشحال میشم که لایک کنید و اونو با دوستاتون به اشتراک بذارید. اما بریم درباره درمان‌های خونگی که ما میتونیم برای نفخ معده انجام بدیم. قبل از اینکه درمان رو بگم، یکی از دلایل نفخ معده میتونه میکروب معده باشه که از باکتریای زیادیه که تو معده ناشی از سردی زیاد معده به وجود میاد. وقتی معده بیش از حد سرد بشه، میکروب‌ها و باکتریاها اونجا بیشتر رشد میکنن و باعث میکروب معده میشن. خب اما راهکارهای خونگی که ما میتونیم انجام بدیم و به ما کمک میکنه، یکی از این راهکارها میتونه استفاده کردن از عرق زنیان یا پودر زنیان بعد از غذا باشه. و همچنین میتونیم یک نمک پاش بگیریم و داخل نمک پاش کمی آویشن، کمی نمک و کمی پودر زنیان بهش اضافه بکنیم و قبل از غذا و بعد از غذا به اندازه کم داخل کف دست بریزیم و اونو بخوریم و اون باعث میشه که جلوی نفخ گرفته بشه. همچنین غذایی مثل زیره و هل که خود هل خودش بادشکنه و سبزیجاتی مثل ریحون، مرزه، جعفری، اینا همشون و پونه جز سبزیجات ضد نفخ هستن که میشه ازشون استفاده کرد. ما میتونیم از زیره و آویشن و با پونه 1/2 قاشق چای خوری بعد از غذا ازش استفاده بکنیم که ضد نفخه. اگر حبوبات مصرف میکنید میتونید از روغن زیتون و گلپر استفاده بکنید که مسلح حبوبات میشه و میتونه نفخ اون رو کمتر بکنه. همچنین اگر بعد غذا نفخ میکنین یا قبل غذا میتونید از عرق نعنا به همراه بارهنگ که 1 قاشق چایخوری بارهنگ، 1 استکان عرق نعنا با هم دیگه کمی بجوشه و لرم که شد به همراه 1 قاشق عسل نیم ساعت قبل غذا یا میل بشه، یا بهتر اینه که بعد غذا هم بخورید، تاثیرش رو میذاره. کیفیت خواب خوب هم تاثیرگذار هست روی نفخ معده و همچنین نخوردن غذاهای سرد ما بین غذا به شما کمک میکنه. استفاده از زیره سبز و زیره سیاه روی غذا ضد نفخ هستن، کمک میکنن. در کنار همه اینا باید این نکته رو بدونیم اگر غذای سردی خوردیم موقع خواب بهتر 1 تا 2 عدد خرما هم استفاده بکنیم که باعث گرمای معده بشه و موجب این نفخ موجب بیخوابی نشه. و نکته مهم دیگه، اگر با نمک استفاده میکنین توی ادویه های مثل زیره یا آویشن، حتما سعی کنید نمکتون نمک دریا باشه که تاثیر بهتری رو داره و سرشار از املاح معدنی و کمک میکنه به کاهش نفخ. امیدوارم با این نکاتی که خدمتتون گفتم براتون مفید و کاربردی باشه و از این به بعد اهمیت بدین به غذایی که استفاده میکنید و ورودی هایی که وارد بدن میشه. این نفخ به مرور عارضه‌های جدی رو وارد بدن میکنن. اگر نفخ ادامه دار باشه این ورم در کل بدن میپیچه و به مرور به کلیه ها، به روده و به طحال و به کبد ما فشار وارد میکنه و همچنین دفع رو دچار مشکل میکنه. پس لطفاً تغذیه‌تون رو جدی بگیرید. از مصرف غذاهایی که باعث خشکی در بدن میشه جلوگیری کنید، چون خشکی و سردی زیاد موجب یبوست میشه و خود یبوست منشأ بیماری‌ها هست که در یکی از ویدیوها از یبوست هم توضیح دادم براتون. اگر شما پیشنهاد دیگه و راهکار دیگه‌ای دارید که میتونه به کمک بکنه به ما و دوستانتون، خوشحال میشم که اون رو تو کامنت ها به اشتراک بذارید.